اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، یکی از مباحثی که بسیار زیاد در نظر از من مهم است و ما وقتا فوقتا مسائل فیملی شوز را و فیملی پرابلمز را مختلف گوشه هایشی و مختلف جوانب شی و مختلف حالاتی که دمنی یا کندیشنی که دمنی خانه پیدا میشه او را همیشه گوشگذار شمونم و امیدوار هستم که فیملی هم مسائل خور حل کنه و در جنگ و جدل و یا خانه در جهنم تبدیل نشنه. یکی از چیزهایی که از جمله آفات یا جمله آفت هایی که ویرانگر است، اما ویرانگری باغ سرسبز زندگی را مطلب سبب شی است، او بدگمانی زن و شوهر نسبت به یکدیگر خود، یعنی هر دو طرف است. هم زن نسبت به مرد بدگمان است، هم مرد نسبت به زن بدگمان است. سوی زن یعنی همیشه یک دیگه خود را از نگاه یک منفی که است نگاه مونه، کردار شرکست منفی نگاه مونه. زن برای شوهر خو اعتماد نداره، شوهر برای زن خو اعتماد نداره و امیتر در مختلف طریقه ها برای کردارهای دیگه خو یعنی 100% اعتماد نمونه، بدگمان هستن. لذا خانه ای که دمنیشی زن شوهر بدگمان باشه نسبت به یک دیگه خو، واقعا اون مگه طوفان تکان دهنده ای، در فارسی مگه طوفان تکان دهنده ای، طوفانی که خانه را بنیادهایش را ستونهایش را از بین مبره. و در معنی علم خانوادگی یا جامعه شناسی این مگه خانواده متزلزل، خانواده ای که از بین مبره، یک خانواده کامل است، یک خانواده ابتدایی است که تازه زندگی شروع کردن دو کپلز که است، که از بعد اما اصول و شرایط و کرایتریا را که رعایت نکردن و مابین چی غلط فهمی ایجاد شد و مابین چی بدگمانی ایجاد شد، از او بعد او واقعا خانه دیگه خانه نیست، او خانه متزلزل است. خود یمی بدگمانی که از لحاظ علمی اخلاق هم بسیار خطرناک است. در منی خانه اگر تر امات واقعا یک بیماری است، یک بیماری روحی است که انسان را در تاریکی مبره. وقتی انسان در تاریکی گرفتار شد رویش دیگه زباد زن چی هر کار کنه و برایش اعتبار نمونه، یا شوهرش هر کار کنه برایش او اعتبار نمونه. لذا بدگمانی یکی از رذایل اخلاقی است که اگر مو علت زیر توخکنی ساخته ذهن انسان است، مو افکار آدمی خوشی ای بدگمانی را در وجود میره، وسوسه فکری که است یا مسلط شدن افکار انسانی برای ذهن انسان. لذا سوی زن و بدگمانی اگر در یک خانه پیدا شد، او خانه را تبدیل مونه بهار خانه را به خزا، موسم خزا تبدیل مونه بهار خانه را از بین مبره. امیدوار هستم که پروردگار عالم مو شما توفیق بده که مو طرف از مسائل اخلاقی توجه بدی. ما درباره بدگمانی بسیار ویدیو جور کردم، علاج هم گفتم. شما چینل از من حتما سابسکرایب کنین تا مسائل اخلاقی را شما اونجی آگاه شین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.